سازی این دست از الگوی بدون پنس استفاده شد. این دست از قسمت پهلوها بازه و به وسیله کمری پهلوها به همدیگه متصل هستن. سلام به دوستان هنرمندم، به دومین جلسه مینی دوره شفق خیلی خوش اومدین. تو این جلسه قراره یک سری نکات کلیدی و کاربردی در رابطه با پارچه‌های مخمل آموزش داده بشه. بهتون توصیه میکنم که حتما تا انتهای این ویدیو رو ببینیم. موقعی که خواستیم الگوها رو روی پارچه بندازیم، قبلش باید پارچه‌های مخمل و مخمل سوزندوزی رو لایکوبی کنیم. روشی که برای لایکوبی پارچه‌های مخمل استفاده میشه متفاوته با پارچه‌های معمولی. در کلیه مراحل دوخت، زمانی که دارین با پارچه‌های مخمل کار میکنین، رفتار شما با پارچه مخمل باید متفاوت باشه با رفتاری که با پارچه‌های معمولی انجام میدین، به خاطر ظرافت و جنسی که پارچه‌های مخمل دارن. توی این قسمت ابتدا لایکوبی پارچه‌های مخمل رو به طور کامل با تمام نکات و جزئیات آموزش میبینید و بعد پنل جلویی لباس و دوخت این نوار تزئینی آموزش داده میشه. بریم برای دیدن آموزش. قبل از اینکه الگوها رو روی پارچه بندازیم، باید پارچه مخمل استفاده و مخمل سوزندوزیمون رو لای بچسبونیم. لای چسبوندن به پارچه‌های مخمل متفاوت با پارچه‌های معمولی. چون توی پارچه مخمل پارچه ما پرز داره، اگر که ما اتو رو مستقیم روی پارچه بذاریم یا اینکه مثل پارچه‌های معمولی پارچه رو مخمل رو روی سطح میز اتومون پهن کنیم و اتو بزنیم، این پرزها خوابیده میشه و سایه روشن میفته. پس باید یا از تخته‌های مخصوص اتوکاری پارچه‌های مخمل استفاده کنیم که تخته‌های کوچیکی هستن و شما حجم زیادی از پارچه‌تون رو نمیتونید به درستی روی اون پارچه‌ها، روی اون تخته‌ها اتو بزنید، یا اینکه باید بیاین از تکنیکی که بهتون در ادامه میگم استفاده کنید. قبل از اینکه بخوام پارچه مخملم رو یا مخمل سوزندوزیم رو اتو بکنم، ببینین این قسمت‌ها ما ترکی داریم، مخصوصا توی پارچه‌های مخمل سوزندوزی این ترکی خودش رو بیشتر نشون میده. اینجاها حالت جمع شدگی داریم. اگر با همین ترکی شما شروع کنید و لایتون رو بچسبونید، این قسمت‌ها حالت چین و چروک میفته و هر کاری کنین چین و چروکش از بین نمیره. پس بهتره که قبل از اینکه پارچه‌مون رو شروع کنیم به لای کوبی کردن، روی قسمت ترکی شروع کنیم و یک سری چرت‌ها رو بزنیم. ببینید به این صورت شروع میکنم روی ترکی چرت زدن. دقیقاً تا لبه همین پارچم سر تا سر ترکی رو چرت میزنم. وقتی که سر تا سر ترکیتون رو چرت زدید، حالا دیگه آماده است برای لای چسبوندن. روی میز اتوتون رو یک تکه پارچه مخمل پهن بکنید که الان روی مخمل، ببینید الان پرزهای مخمل به سمت خودتون باشه. اگر که شما پارچه مخمل دیگه‌ای به جز اون مخملی که قراره برای لباستون استفاده کنید ندارید، این کار رو انجام بدین. ببینید الان میخوام این پارچه مخمل رو، من میخوام این تکه رو لایی بچسبونم، میام و همین رو دولا میکنم روی همدیگه میذارم. الان ببینین روی پارچه مخمل و روی مخمل به سمت همدیگه هستن. اینجوری پرس‌های مخمل توی همدیگه میرن و دیگه موقعی که شما پارچه‌تون رو خواستین لایی بزنین یا اتو بزنین، این پرس‌ها خوابیده نمیشه. در تمام مراحل دوخت، زمانی که میخوایم ما پارچه‌مون رو اتو بزنیم، حتما باید یک تیکه مخمل زیر قسمتی که میخوایم اتو بزنیم داشته باشیم. خب من این پارچه مخمل رو پهن میکنم و لایی اون قسمت رو میچسبونم. خب پس الان اینجا روی مخمله. پارچه‌ای که میخوام لایی بذارم رو جوری روی این پارچه مخمل میذارم که دوباره رو به رو باشه و پشت پارچه به سمت من باشه. یعنی پرزهای مخمل توی همدیگه فرو برن. همین کار باعث میشه که دیگه مخمل شما حالت کوبیده پیدا نکنه و برق نیفته. خب حالا اون تکه‌ای که میخواید لای کوبیش رو انجام بدین، لای رو روش بذارین. توجه کنین که راستای لای و راستای پارچه‌تون باید با همدیگه یکی باشن. الان این قسمت که ترکی پارچه من بود، این قسمت هم راستای لایه. قشنگ راستا رو روی راستا میذارم و شروع میکنم به اتو کردن. برای اتو کردن ببینید ما گفتیم برای لای کردن از اتوی بخار استفاده نمی کنیم، از اتوی خشک استفاده می کنیم. وقتی که من میخوام اتو بزنم، چون پارچه من مخمله و بافت ظریفی داره، اتو رو محکم روی پارچه نمیذارم. سنگینی اتو روی دست خودم. ببینید الان من اتو رو محکم اینجوری روی پارچه نذاشتم. سنگینی اتو رو میذارم روی دست خودم. چند ثانیه نگه میدارم.
حالا یا از این طرف فرقی نمیکنه. مثل کارهایی که توی مرحله اتوکاری پارچه‌های ساده انجام دادیم. ولی سنگینی روی دست خودمه. دوباره میارمش بالاتر. اتو میزنم. دوباره میارم این رو بالاتر. به همین ترتیب در حالی که سنگینی اتو روی دست خودم قرار داره، یه اتو این پارچه رو لایه‌کوبی میکنم و بعد وقتی که شما این پارچه رو بلند کردین دیگه این قسمت شما برق افتادگی ندارین. حالا اگر که پارچه نداشتین که زیرش بذارین، همین پارچه خودتون رو به این صورت دلا میکنید طوری که پرس های پارچه مخمل روی همدیگه باشن. حالا لایه حریرتون رو میذارین روی این قسمت. در این حالت یک مقداری اضافه تر میفته این پایین. این تیکه رو اول اتو میکنین، دوباره یه اتو در حالی که سنگینی اتو روی دست خودتونه. اصلا شما فشار و سنگینی روی پارچه مخملتون نباید داشته باشین. یه اتو که کل پارچه‌تون رو اتو کردین، حالا این رو برمیگردونید و این قسمت رو اتو میزنید. وقتی که اتو کاریتون کامل تمام شد، در نهایت میتونید یک بخار از بالا، ببینید از بالا، بدون اینکه من بخوام سطح اتو رو به پارچم نزدیک بکنم یا اصلا بهش بچسبونم، از بالا یه بخار میدین به پارچتون و دیگه بهش دست نمیزنین تا این حرارت بیرون بیاد. چون اگر که میز مکش داشته باشین، خب میز مکش حرارت رو میکشه بیرون. اگر نه میذارین کامل خنک بشه، حرارت خارج بشه و بعد دیگه مرحله لایه چسبوندن این قسمت تمام میشه. نکته دیگه ای که باید بهش توجه کنین اینه که زمانی که میخواین پارچتون الگوهاتون رو روی پارچتون بندازین، به خواب مخملتون توجه کنین. حالا مخمل های سوزندوزی به خاطر اینکه مخصوصا سوزندوزی هایی که بافت پری دارن، الان نگاه کنید این سوزندوزی من بافتش خیلی پره، خواب و راهش زیاد مشخص نیست روی این پارچه سوزندوزی، ولی طرح گل ها ممکنه که توی بعضی از پارچه ها متفاوت باشه. پس اول اینکه هم باید به خواب پارچتون توجه کنین، هم به طرح پارچتون. وقتی که میخواین پارچه رو روی مخمل ساده‌تون بندازین، الان این مخمل ساده خواب داره. شما الان خواب مخمل من به این سمته، الگوها رو باید به این سمت بندازین. نمیشه یه الگو رو به این سمت بندازین یه الگو رو برعکس بندازین. ببینید الان ببینید من میخوام این الگو رو به این صورت بندازم. ببینید خواب پارچه من به این سمته، پس به این سمت میندازم. الگوی بعدی رو که میخوام بندازم هم باید به این سمت بندازم. نمیتونم سر و ته بندازم که توی پارچه های معمولی برای اینکه توی مصرف پارچه صرفه جویی بشه میگیم الگوها رو سر و ته بندازیم، ولی توی پارچه های مخمل و پارچه هایی که طرح گل خاصی دارن نمیتونیم این کارو بکنیم. پس این برای پارچه سادهمون. برای پارچه مخمل سوزندوزیمون هم باید به طرح گل ها توجه کنیم. الان باز این گل ها برای من طرح خاصی نداره که بگم مثلا حتما باید به این شکل یا به این شکل باشه، ولی اکثر پارچه های سوزندوزی شده طرحشون روی بیراهه. ببینین الان اینجا راه پارچه است، الان اینجا ترکی پارچه است، این قسمت ترکی پارچه است که اینجا میشه راه پارچه. ما اصولا باید الگوها رو اینجوری بندازیم، ولی بعضی از پارچه های سوزندوزی طرحشون به این شکله. به این شکل شما طرح پارچه رو میبینید و پس باید موقعی که میخواین الگوتون رو روی پارچتون بندازین، متناسب با طرح پارچتون الگوتون رو به بیراه بندازین. هیچ اشکالی نداره، شما میتونید الگو رو به بیراه بندازین اما نکاتش رو رعایت کنین. اولی که موقعی که میخواین الگو رو بندازین، پارچتون رو به هر میزانی که خواستین تا میزنین. این بالا که دیگه الان ترکی پارچه است، این قسمت رو شما یک خط صاف میکشین و بعد الگوها رو فرض کنید میخوام این الگو رو بندازم این قسمت، الگوها رو با این خط صاف بالا و با این لبه باید تراز بکنید. ببینید شما یک خط صاف اینجا میکشین، یک خط صاف اینجا میکشین. راستاگیریتون رو نسبت به این خط صاف و خط بالایی باید داشته باشین. به چه صورت؟ ببینید مثلا الگوی شما نباید این شکلی باشه. ببینید نسبت به خط صاف کجه، نسبت به خط جلو کجه. پس خط صاف بالا رو در نظر میگیرید، خط
جلو رو هم در نظر میگیرید. دقیقاً این الگو باید همراستا باشه با لبه پارچتون و با خط بالا هم که باید تراز باشه. مثلا وقتی میخواین بذارین این رو این شکلی نذارید، این شکلی نذارید. دقیقاً این لبه ترکی باید روی این لبه ترکی مماس باشه. هیچ مشکلی برای کارتون پیش نمیاد چون این پارچه ها سوزندوزیان، کشش پارچه گرفته شده. ما اصولاً میگیم پارچه رو روی الگو رو روی راه پارچه بندازیم که لباس توی تن کش نیاد، کشیده نشه. ولی این طرحهای سوزندوزی و گلدوزی کشش پارچه رو گرفتن. پس شما اگر الگوتون رو روی بیراه بندازین، به شرط اینکه راستا رو نسبت به بالا و نسبت به جلوی لباستون رعایت کرده باشین، هیچ مشکلی برای پارچتون و لباستون پیش نمیاد. خب با توجه به نکاتی که گفتم، الگوهاتون رو برش بزنین تا بریم سراغ مرحله دوخت. نکته خیلی مهمی که موقع انداختن الگوها روی پارچه باید بهش توجه کنین، قسمت پنل های جلوی لباستونه. ما 2 تا پنل داریم برای قسمت جلو. این پنل که از پارچه طرحدار بود، این پنل که از پارچه ساده بود. هر دو رو یک بار روی یک لای پارچه مینداختیم. خب حالا ببینید، اول تعیین بکنید که این پارچه طرحدارتون میخواین کدوم سمت لباستون باشه، سمت چپ باشه یا راست. من میخوام سمت چپ باشه، پس به این صورت این الگو رو روی پارچه میندازم و برش میزنم. حالا پنل روبروش رو، قسمت روبرویی باید دقیقاً روبرو باشه با این. ببینید الان این قسمت باید به این صورت باشه. هلال حلقه ها رو نگاه کنید، ببینید باید دقیقاً روبروی همدیگه باشن. به این صورت حلقه ها رو نگاه کنید. من اگر این رو این شکلی بندازم، اینها هر دو برای سمت چپ میشه. الان این برای سمت چپه، این رو که به این صورت بذارم میشه برای سمت راست. پس به این نکته خیلی توجه بکنین که الگوهاتون رو اشتباه نندازین. تکه بعدی که باید موقع برش بهش حواسم باشه، تکه پنل پایینیه. پنل سوزندوزیه که وصل میشه به قسمت پنل جلومون. ببینید این تکه باید به این صورت، الان اینجا پشته، اینجا هم پشته. پس حواستون باشه این پنل رو هم، این تکه رو هم اگر میخواین روی الگو بندازین یا روی پارچه بندازین، الگوتون رو این شکلی بذارید به این صورت. هر مدل که این رو انداختین، این رو هم همونطور روی الگو بندازین. مثلا این رو اینجوری وارو نکنید، بندازید. و موقع انداختن هم این قسمت CF همراستا میشه با ترکی پارچه و قسمت پایینش به این صورت در میاد. اینو اینجوری صاف نذارین که قسمت CFتون به صورت کج در بیاد. پس پنل ها رو با رعایت کردن نکاتی که بهتون گفتم برش بزنین که کارتون اشتباه در نیاد. و متراژ پارچه‌ای که شما برای این وست احتیاج دارین، اگر که میخواین آستری داخل لباستون هم از جنس خود پارچه مخمل ساده باشه، شما 1 متر به پارچه مخمل احتیاج دارین، چون عرض پارچه مخمل کمه و عرضشون معمولاً 100. البته عرض مفیدشون حدوداً 90 سانته. پس شما به 1 متر پارچه احتیاج دارین و 1 قد هم پارچه مخمل سوزندوزی. قد این تکه پنل جلوی شما هر چقدر که بود، شما به همون مقدار پارچه سوزندوزی به اضافه 5 سانت بیشتر برای زاپاس دوخت احتیاج دارید. اما اگر نخواستین که داخل لباستون آسترش از جنس مخمل باشه، به 1 قد هم پارچه مخمل و 1 قد هم آستری احتیاج دارین. ولی خب اگر داخل لباستون از خود جنس پارچه مخمل باشه، زیبایی کار شما بیشتر میشه. بریم برای دوخت. دوختمون رو با اتصال این 2 تا تکه پنل جلو به همدیگه شروع میکنیم. خب ببینید این پنل رو من باید به این نوار بدوزم. برای اینکه بخوام نوار رو بدوزم، ببینید من اینجا یک تقاطع دارم. این قسمت یک تقاطع دارم. این تقاطع رو مشخص میکنم. تقاطع این 2 تا رو مشخص میکنم. این نقطه باید دقیقاً روی تقاطع این 2 تا زاپاس دوخت فرو بیاد. ببینید اینجا دقیقاً روی این نقطه باید فرو بیاد. خب من این سوزن رو دقیقاً وقتی که اینا رو به هم دیگه تنظیم میکنم، این باید دقیقاً توی این نقطه بره. این رو فیکسش میکنم به این صورت. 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 این
حالا شروع میکنم از بالا به دوختن. جوری میدوزم که این نوار کوچیکتر به سمت خودم باشه. زاپاس دوخت رو سعی کنید روی این نوار مشخص بکنید که دقیقاً روی همین مسیر رو بدوزید و عقب و جلو نشه، به خاطر اینکه این نوار جلوی لباستون قرار داره و باید توی دوختش دقت لازم رو داشته باشید. دوختم رو محکم میکنم و شروع میکنم به دوختن. چون پارچه مخمل یک مقدار حالت کشسانی داره، خیلی کم دوتا لایه رو میکشم. ببینید خیلی کم هر دو لایه رو گرفتن و دارم میکشم. آخرش رو یه بخیه میرم که درست در بیاد. حالا دوختم رو محکم میکنم، سرقرصی میزنم و تا این مرحله رو از زیر چرخ بیرون میارم. چک میکنم که یک دوخت صاف و یک دست داشته باشم. حالا باید بیام سراغ قسمت پایین. ببینید وقتی میخوام پایین رو بدوزم، این پایین باید برگرده به این صورت بیاد و اینجا دوخته بشه. پس من اینجا باید یک چرت روی تکه نوارم بزنم. از این زاویه تا بیخ دوختم رو یه چرت میزنم. فقط حواسمون هست که دوختمون رو آسیب نزنیم. تکه زیری رو میدم پایین، این لبه روی رو یه چرت میزنم. حالا ببینید این تکه راحت برمیگرده به این صورت. این رو فیکسش میکنم لبه هاش رو و این مسیر رو هم دیگه میدوزم. ابتدای دوختم رو محکم میکنم. با یک کشش کم این مسیر رو میدوزم. خب ببینید نتیجه کار به این صورت در میاد. این قسمت اصلا به هیچ عنوان نباید کیس شده باشه. خب این باید بره و اتو بشه. خب قبل از اینکه بخوام اتو کاریش رو انجام بدم، تمام تکه هایی که احتیاج به دوختن دارن دوختاش رو انجام میدم و بعد یک دفعه میبرم پای اتو میزنم. تکه بعدی که باید بدوزیم اون تکه‌ایه که به پنل جلوی لباسمون دوخته میشه. گفتیم یکی از پنل های جلوی لباس پلیسه به پایینش دوخته میشه که این پلیسه رو بعداً وقتی که پارچمون رو پلیسی کردیم الگوش رو روی پارچه میندازیم. یه تکه دیگه این تکه بهش دوخته میشه که موقعی که میخواستیم الگو رو روی پارچه بندازیم گفتم که میتونیم این قسمت CF روی دلای بسته پارچه باشه، میتونه روی دلای باز باشه، هیچ فرقی نمیکنه. این مسیر اگر که روی دلای باز بود قسمت پایین و این دور تا دور رو ما میدوزیم و کار رو به رو برمیگردونیم و اتو میزنیم. خب الان من این قسمت روی دلای بسته قرار داره، دیگه نیازی به دوخت نداره، فقط پایین و قسمت پهلو رو میدوزم. قسمت بالا رو دیگه نمیدوزیم. به این قسمت گوشه که رسیدم سوزن رو توی پارچه نگه میدارم و پارچه رو پایه رو بلند میکنم، پارچه رو میچرخونم و این مسیر رو میدوزم. اول میام این پنلی رو که نوار رو بهش دوختم اتو میزنم. برای اتو کاری یک بار همین حالتی که نوار و پنل به سمت هم خوابیده شدن اتو میزنم. حواسم هست که اتو رو روی قسمت مخمل نمیذارم. الان چون مخمل روی مخمل قرار داره من میتونم این رو به این صورت اتو بزنم، ولی حواسم هست که سنگینی اتو رو روی کارم نندازم. خب میتونم یه اتوی چوبی، اتوی سرد آهنی نمیذارم. ببینید از این اتو که کفش آهنیه و سنگینه استفاده نمی کنم، از این اتوی چوبی استفاده می کنم، اونم میذارم و بر میدارم. سنگینی چوب رو و سنگینی اتو رو روی پارچم نمیندازم چون ممکنه که پارچه برق بیفته. یک بارم از این سمت اتو میزنم. خب حالا که میخوام از این سمت اتو بزنم، برای اینکه مطمئن باشم پرزه این قسمت مخمل خوابیده نمیشه، یه تیکه مخمل میارم، مخمل رو روی مخمل میذارم و اتو میزنم. خب و اگر که کارتون رو برگردوندین و دیدین اینجاها یه سایه هایی افتاده، هیچ اشکالی نداره. از بالا
یه بخار به مخملتون بدین و با دستتون این رو به این فرم در بیارید. این قسمت سایش دیگه از بین میره. خب این قسمت پایینم همینطور. یک بار در حالتی که درس ها روی هم خوابیدن اتو میزنم و حالا باید درس ها رو باز بکنم و اتو بزنم. ببینید ما در اکثر پارچه ها درس ها رو باز میکنیم و اتو میزنیم، مگه اینکه پارچه هم خیلی ظریف باشه مثل پارچه های نخی یا حریر که دیگه نیازی به باز کردن درزا نیست. موقعی که میخواین درز رو باز بکنین حتما پارچه مخملتون رو بذارین، مخمل رو روی مخمل قرار بدین، این درز رو باز بکنید و اتو بزنید بدون اینکه کشش بدین به پارچه‌تون، چون پارچه های مخمل یه مقدار حالت کشسانی داره. به این صورت ببینید سنگینی اتو تماما روی دست خودمه. من اتو رو روی پارچه ول نکردم. کلاپه رو هم من دارم میذارم و برمیدارم، سنگینیش رو نمیندازم روی پارچه. خب این قسمت هم همینطور درز رو باز میکنم. اینجاها اگر که دیدین که این قسمت تقاطع دیدین که زاپاستون زیاده و ممکنه سنگین بشه کارتون، اینجا رو یه چرت مثلثی به این صورت بزنید که قسمت تقاطعتونم سنگین نشه. خب به این صورت اتوکاریش انجام شد. خب حالا باید این یکی تکه‌ای که دوختم رو اتو بزنم. این تکه مجدد یک بار در حالتی که درس ها بسته هستن اتو میزنم. خنک که شد کار رو به رو برمیگردونم. خب قبل از اینکه کار رو به رو برگردونیم این گوشه ها رو یکم سبک میکنیم. زاپاس پایینم سبک میکنم. و حالا به رو برمیگردونم. خب حالا باید جوری اتو بزنم که از قسمت رو، ببینین الان این قسمت باید به این قسمت دوخته بشه، به زیر این قسمت دوخته بشه. باید جوری اتو بزنم که درز دوخت رو من از قسمت رو نبینم. الان این قسمت میشه برای من قسمت رو. دوخت نگهدارنده یا دوخت نیش نمیتونیم بزنیم. پس چه کار میکنیم؟ میایم با دستمون این رو حالتش میدیم به این صورت، جوری که این درز دوخت دیگه الان که روی میزه دیده نشه. حدوداً 1 میل به غلطه به سمت پشت. اول پارچه مخملم رو میذارم. فقط موقعی که دارین فیکس میکنین حواستون باشه به صورت یک خط صاف فیکسش بکنین، چون اگر ببینید اینجوری من اینو بیام فیکس کنم، این فرمو میبینین پارچه من به این فرم می ایسته و از اون حالت صاف بودن خط CFش خارج میشه. من یه خطکش اینجا میذارم که این رو دقیقاً مماسه با لبه خطکشم فیکس کنم. خب حالا از بالا قسمت پایین رو هم فیکس میکنم. جوری که این درز به سمت پشت باشه، از سمت رو دیده نشه. خب حالا از بالا یه بخار میدم به کارم. ببینین از بالا سوزنایی که استفاده میکنین اگر که سرشون آب میشه شما سوزنی استفاده کنین که مروارید نداشته باشه. ببینین از بالا دارم بخار میدم. قسمت پایین رو هم خطکش میذارم. حرارتش که از بین رفت دیگه الان این تکه آماده است که نصب بشه به پنل جلوی لباسمون.